مدیر سابق لیسه کسبی تکنیکی نویه شاریتوس یعقوب به تصرف مبلغ‌های این کارخانه به اندازه قریب نیم میلیون سومونی عیبدار می شود. اگنتی مبارزه با کروپسی تاجیکستان روز 18 اپریل سال 2024 خبر داد که هنگام گذرانیدن سنجش‌های مالیوی و خواجگیداری فعالیت‌های مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه کسبی تکنیکی نویه شاریتوس معین گردید که از 19 دکبر سال 2014 تا 3 اپریل سال 2023 یعنی بیش از 8 سال در وظیفه مدیر این مؤسسه کار و فعالیت کرده، از ماه ینور سال 2021 تا ماه مای سال 2023 در اساس مصلحت پیشکی با دیگر شخصان مسئول مؤسسه برای ساختکاری به نام مناسب 69 کارمند سابق لیسه و شخصان بیگانه پرونده‌های شخصی عاید به گویا کار کردن آنها در این کارخانه و حجت‌های محاسبی را آماده کردند. خود یعقوب و یا نزدیکان و یا ادوکات او برای شرح این پرونده دسترس نیست، ولی مرکز مطبوعات اگنتی میگوید سپس یعقوب و شریکان او در اساس حجت‌های بر اعلی قلبکی آماده شده به نام 69 نفر غیر قانونی کارت‌های بانکی گشوده هر ماه به نام آنها جمع مبلغ 470,583 سومونی را همچون مزد معاش گذرانیده، سپس توسط بانکمات‌ها این پول‌ها را نقدی کننده گرفته مبلغ به دست آورده را به منفعت شخصیشان صرف کردند که در نتیجه با این کردار قصدانه خود به دولت به مقدار مخصوصاً کلان ضرر مادی رسانیدند. در رابطه با حالت مذکور نسبت به یعقوب و شریکان او پرونده جنایتی با ماده 245 قسم 4 بند ب تصرف مبلغ‌ها به مقدار مخصوصاً بزرگ و 323 ساختکاری خدمتی کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز کرده شده. پرونده جنایتی بعد انجام تفتیشات پیشکی به دادگاه ارسال گردیده است. به یعقوب و شریکانش همچون جزا برای ساختکاری با استفاده از مقام جریمه به اندازه از 250 تا 365 نشان دهنده برای حساب‌ها یا محروم ساختن از آزادی تا 2 سال و بر اساس قسم 4 ماده 245 برای تصرف مبلغ مخصوصاً بزرگ جریمه به اندازه از 1824 تا 2700 نشان دهنده برای حساب‌ها یا محروم ساختن از آزادی به مهلت از 10 تا 15 سال تهدید می‌کند. ولی تجربه دادگاه‌های تاجیکستان نشان می‌دهد که منصبداران سابق در نهایت با پرداخت یگان جریمه از جوابگری خلاص می‌شوند. کارشناسان بر این باورند که چنین جزای سبک را افراد جوابگر در عوض پاره‌های وزنین به دست می‌آورند. ساحه معارف در تاجیکستان از ساحه‌های فساد زده‌ترین به شمار می‌رود.